بریم سراغ کار با ترمینال CMDR. CMDR یک ترمیناله که به ما اجازه میده با دستورات لینوکس در محیط ویندوز کار کنیم. اگه شما بیایید داخل گوگل سرچ کنید CMDR، اولین سایت CMDR.app سایت رسمیشه، کلیک میکنید و وارد این صفحه میشید. یکم میایید پایین در این قسمت دانلود، نسخه مینی، نسخه فول. حتما باید نسخه فول رو دانلود کنید، حتما نسخه فول رو دانلود کنید. خب بعد از دانلود به شما این فایل زیپ رو میده، باید با استفاده از نرم افزار وینرار اون رو اکسترکت کنید. خب خب بعد از اکسترکت کردن فایل زیپ به شما این فایل ها رو میده، همه رو سلکت کنید به جز فایل زیپ، همه رو سلکت کنید و کنترل ایکس. حالا بیایید داخل درایو سی، میتونید هر درایوی رو انتخاب کنید. من درایو سی رو انتخاب میکنم چون نزدیکترین مسیر به دایرکتوری دسکتاپ. خب میام اینجا یک پوشه درست میکنم و اسمش رو میذارم مثلا CMDER. خب میام اینجا کنترل وی، با این cmdr.exe هستش. پس میاییم اینجا روش کلیک راست میکنیم و پین تو استارت رو میزنیم. خب حالا منوی استارت رو که باز کنیم میبینید که cmdr میاد اینجا، روش کلیک میکنیم و ترمینال cmdr برای ما باز میشه. باید صبر کنیم که کارهای لازم رو انجام بده. خب به من میگه که یک آپدیت داری. خوب ببینید، به من میگه که یک آپدیت داری. اگه میخوای آپدیت رو دریافت کنی، اگه میخوای CMDR خودت رو آپدیت کنی، کافیه این دستور رو وارد کنی. کنترل C، من میام اینجا سلکت میکنم، کلیک آپدیت، میام اینجا سلکت میکنم کنترل C، حالا میام اینجا کنترل V بدون کوتیشن، حالا اینتر رو میزنم و شروع میکنه به آپدیت کردن CMDR من. خب حالا به من یک خط فرمان میده، من میخوام وارد پوشه تمپ بشم. CD دو نقطه، CD user، موین، دسکتاپ، تمپ و LS CD CMD test. خب من بیام اینجا CMD ویندوز رو هم باز کنم، CMD. خب حالا اگه یادتون باشه برای مثال دستور کلیر ترمینال برای پاک کردن صفحه، برای پاک کردن صفحه ترمینال برای سیستم لینوکس بود، برای سیستم عامل لینوکس بود. من اگه بیام اینجا داخل CMD ویندوز بزنم کلیر، به من میگه من دستور کلیر رو نمیشناسم. اما اگه بیام اینجا داخل CMDR بزنم کلیر، خوب ببینید دستور کلیر رو میشناسه. و اینم بگم که دستور CLS هم میشناسه که برای ویندوز بود، خوب ببینید اون رو هم میشناسه. اما ما چون داریم با ترمینال CMDR، با این هدف با ترمینال CMDR کار میکنیم که بتونیم با دستورات لینوکس در محیط ویندوز کار کنیم، پس با دستور کلیر کار میکنیم. خب حالا برای مثال
دستور MKDIR مخفف Make Directory برای درست کردن فولدر Make Folder و RMDIR مخفف Remove Directory برای پاک کردن پوشه Remove Folder. خب من میام اینجا، این دوتا دستور مشترک بود هم در لینوکس و هم در ویندوز. من اگه بیام اینجا بگم MKDIR میخوام یک پوشه درست کنم، MKDIR مثلا موین. خب خوب ببینید، دستور ls show files in directory برای cmd کار نمیکنه. ls میگه من اصلا ls رو نمیشناسم، ولی اگه بیام اینجا ls رو بزنم میشناسه، میگه یک پوشه داریم موین. من اگه بیام اینجا cmd test میبینید که پوشه موین اینجا قرار داره، میخوام پاکش کنم. rmdir و موین، ls دیگه پوشه موین وجود نداره، ببینید پاک شد. خب حالا مثلا دستور بعدی touch make file برای درست کردن فایل، من اگه بیام اینجا داخل cmd ویندوز بزنم touch مثلا test.txt، ببینید میگه من دستور touch رو نمیشناسم، ولی اگه بیام اینجا داخل ترمینال cmdr کلیر اول و touch، خوب ببینید دستور touch.exe با دستور touch یکیه، هیچ فرقی نداره. touch برای مثال moin.txt، ls میگه یک فایل داریم moin.txt، ببینید اینجاست. حالا میخوام پاکش کنم، rm moin.txt به درستی کار میکنه، ls به درستی اینجاست، به درستی کار میکنه. خب یه بار دیگه بسازمش. خب ببینید اگه این بار بیام با touch.exe کار کنم، moin.txt هیچ فرقی نمیکنه، ببینید ls باز هم فایل من رو درست کرد به همین راحتی. حالا ما میتونیم با ادیتور نانو کار کنیم در cmdr. من اگه بیام اینجا بگم نانو moin.txt، ببینید ما میتونیم کار کنیم. مثلا بگم برای مثال چی بگیم، مثلا hello cmdr. خب cmdr، حالا کنترل x برای بیرون اومدن، خب به من میگه میخوای سیوش کنی، میگم بله، وای رو میزنم، میگه به همین اسم، اینتر رو میزنم. حالا خب ببینید دستور cat برای خوندن فایل، من اگه بیام اینجا بگم cat moin.txt، البته باید بیام داخل پوشه یه دسکتاپ cd temp و بعد cd cmd test. خب من اگه بیام اینجا بگم cls cat moin.txt، میگه من دستور cat رو نمیشناسم. اگه بیام اینجا، خوب ببینید، بیام اینجا ls، خب cat moin.txt داخل moin.txt چه خبره؟ به درستی کار میکنه، hello cmdr. خب و دستور pwd، من اگه بیام اینجا میخوام ببینم که من در کدوم دایرکتوری قرار دارم، اینجا رو ببینید، من میبینم که در کدوم دایرکتوری قرار دارم. دستور pwd به من نشون میده که در کدوم دایرکتوری قرار دارم، میاد همین آدرس رو به من نشون میده. من اگه بیام اینجا، خوب ببینید، دستور pwd رو میشناسه، pwd به درستی کار میکنه، میگه تو در این آدرس قرار داری، به درستی کار میکنه. و rm برای remove file، من اگه بیام اینجا، خوب ببینید، مثلا rm moin.txt میگه من دستور rm رو نمیشناسم، ولی اگه بیام اینجا ببینید ls rm moin.txt به درستی کار میکنه، ls دیگه خبری از فایل moin.txt نیست. اینم از کار با ترمینال cmdr. اگر هم بخواید مثلا تنظیمات خودتون رو اعمال کنید، فقط کافیه بیایید این بالا کلیک راست سیتینگ و مثلا رنگش رو بذارید، در این قسمت رنگش رو بذارید مثلا این رنگ، سیو سیتینگ، به درستی کار میکنه به همین راحتی. خب اینم از این کار با ترمینال cmdr. یک نکته مهم، حتما ترمینال cmdr رو نصب کنید. ما بریم جلوتر، یک سری قابلیت ها داره ترمینال cmdr که واقعا cmd ویندوز اون قابلیت ها رو نداره. ما اگه بریم آخر دوره
با یک سری اسکریپت ها آشنا میشیم که اگه میخواهید اون اسکریپت ها در محیط ویندوز اجرا بشه باید حتما با ترمینال CMDR کار کنید. بریم برای فصل بعدی و شروع کار. بریم برای فصل بعدی.